با ادامه درس گذشته، درس امروز ما و شما از قسمت بعد از ریموو دوپلیکیت بخش دیتا والدیشن است. شما یک درس خوانده بودین در تب هم به نام کاندیشن فورمتینگ، بخاطر وضع کردن قانون وضع میکردین، اما هر که قانون برابری میکرد فرمت بخواد. دیتا والدیشن باز قانون وضع میکنین، اما هر کی به قانون برابری بکنه برش اجازه میده، کسی که به قانون برابری نکنه اجازه نمیده. در کاندیشن فورمت هر چی اجازه میده، اما کسی برابری میکنه فرمت میگیره، کسی برابری نمیکنه فرمت نمیگیره. دی باز کسایی که برابری به قانون شما میتین بکنه اجازه میدیش، کسایی که برابری نکنه اونا رو برشان اجازه. چطور؟ یک سال انتخاب میکنم، من در دیتا والدیشن کلیک میکنم، فعل در ستنگش گفته انی ولی دیسایی که انتخابم هر قیمتی که شما نوشته کنید اجازه میده. من میگم نه هول نمبر ها را اجازه میده. کدام نمبر ها را؟ بین 100 الا چند 500 اینه میره اجازه بده بس. اوکی. حال ببین دیسا اگر من قانون وضع بکنم بین 100 تا 500 اجازه میده بس. 300 200 800 اجازه میده. دیگه از 100 نوشته کنم اجازه است و اگر 500 نوشته کنم اجازه است، اما اگر 501 نوشتهش کنم باز اجازه دیگه نمیده. این موضوع چی است؟ موضوع بخش قسمت دیتا والدیشن اون نمبر بیتوین. نات بیتوین باز چی معنا؟ بین دو عدد اجازه نده دیگه همه گیریم. فرض مثال بین 100 تا 500 اجازه نده، از 100 کوچک نشون تا از برعکس. دیگه موضوع ایکوال تو صرف و صرف مساوی یک عدد برتر نشان اجازه بده بس. یا نات ایکوال مساوی اون یک عدد اجازه نده دیگه همه گیره گیری دردن بزرگتر از این عدد اجازه بده و لزدن کوچکتر از عدد اجازه بده. گیری دردن اور ایکوال تو بزرگتر و مساوی اجازه بده و لزدن اور ایکوال تو کوچکتر و مساوی اجازه بده. شکلایی که شما میتونید برش انتخاب کنید. در مجموع اینا بخش نمبر بود. بعد از نمبر دسیمل است. دسیمل هم بخاطر این موضوع قانون وضع میکنم، میگم بزرگتر از چند اجازه بده؟ بزرگتر از 3.5. دسیمل مثل نمبر است، اما فرقش این است که باز نمبر اعداد کامل قبول میکنه، دسیمل باز اعداد چی را؟ اون وضع میکنید به شکل اشاری، اما اگری که شما اشاری وضع میکنید یا عدد ثابت با فرق نمیکنه. حالا ببین نه بزرگتر از 3 گفتیم، اگر 2 نوشته کنم اجازه نمیده، اگر 4 نوشته کنم اجازه میده، بخاطر که 3 بزرگتر است. اگر 5 نوشته کنم اجازه میده، اگر نوشته کنم 5 نیم اون اجازه میده. 3.5 اجازه نمیده، بخاطر ما گفتیم گریدر بالاتر است، خود عدد با شامل نمیشه. از گریدر که شما کار میگیرید با خود عدد اجازه نمیده. اگر میخواین خود عدد هم اجازه بده باز چی میگین نشه؟ گردردن ان ایکوال تو باز باشه انتخاب کنید. اینجا باز گردردن ان ایکوال تو انتخاب کنید. بزرگتر مساوی کوچکتر باشه. مساوی اگر میخواین باز شاملش بسازید. اگر مساوی نمیخواین باز این اجازه نکنید. بعد از هول نمبر دسیمل لیست است. توسط لیست شما میدونید یک لیست وظایف اعلام. فرض مثال من در این قسمت میگم دکتر، انجینر، درایور، منیجر چه گفته بس. اوکی. حالا اینجا یک لیست جور شده، این یا رو اجازه میده بس. دکتر، درایور، منیجر. اگر من خارج از اینا نوشته کنم کوک اجازه نمیدهش. صرف و صرف اون 3 تا 4 دانه رو که شما در لیست نوشته کنید اجازه میده بس. اینجا یک دراپ داون لیست جور شده. یک لیست جور شده کلیک میکنید نشان میده. اگر میخواین لیستش نشان بده پس اون سر انتخاب کنید، در دیتا والدیشن بیاین بگین انسل دراپ داون غیر فارش. تو نمیشه نشان بده. قانون وضع است. اما برای شما لیستش نشان بده. یک شیت وضع نشه در سایه که انتخاب کنید. سایه که شما انتخاب کنید. حالا اگر این نوشته کنم که دکتر اجازه میدیش. نوشته کنم گارد اون اجازه نمیدیش. چون وقتی که در قانون ما نیست. اگر میخواین که در سایر قانون وضع کردین لیست جور کردین آپشن دراپ داونش ظاهر بسازه اون کلیک کنید نشان میدیش. و اگر نمیخواستین با شما دراپ داون چه هر طریق بخواید محدود است. بعد از اون دیت است. نظر به تاریخ یک سال انتخاب میکنم، میام در قسمت دیتا والدیشن میگم تاریخ بین 1/1/2019
تا به 1/1/2020 اجازه بده بس. بین دو تاریخ اجازه بده، از این پایینتر از این بالاتر اجازه. حال بین اگر من نوشته کنم که 4/5/2019 این اجازه میده؟ اجازه میده؟ این اجازه میده وقتی که بین دو تاریخ هست. اگر نوشته کنم که 6/20/2019 اجازه میده، چرا وقتی بین دو تاریخ هست. اگر قبل از تاریخ 2019 نوشته کنم که 12 فرض مثال 29 که آخرین روز 2018 شد، اجازه نمیده. اما اگر نوشته کنم که 1/1/2019 اجازه میده. اون بین دو تاریخ اگر میخواین یا از یک تاریخ بالاتر میخواین اجازه بده یا از یک تاریخ پایینتر اگر میخواین اجازه بده، اون میتونید دیت انتخاب کنید، برش بگین نظر به کدام تاریخ. فرض قبل از تاریخ اینا میخواین اجازه بده، مثلا لزن انتخاب کنید بگین قبل از تاریخ 1/1/2019 تاریخی بود اجازه بده. حالا اگر نوشته کنم که 3/4/2018 اون اجازه میده. 1/1/2017 اون اجازه میده. اما اگر نوشته کنم که 1/2/2019 این باز اجازه میده. از او که کوچکتر هر چقدر یک نوشته میکنید اجازه میده. اون اگر بزرگتر از اگر داده میخواین اون نظر بین می قسمت کلیک میکنید اون میدین برش بگین که نظر چیه. اگر دیت نمیخواین میتونید تایم من نظر بگید. تایم چه معنی؟ ساعت بیشتر. فرض مثال در کمپانی میگه باید همگی قبل از تاریخ 8 حاضر باشه، بعد از 8 اجازه نیست. پس اون دیگه قسم تایم انتخاب میکنم، میگم تایمش باید که قبل است. پس قبلش چی میگم؟ لز نیست. قبل از چند بجه؟ 8 بجه. اوکی. حالا اگر فرض مثال یک نفر 7 بجه بیاید اجازه است. اگر فرض مثال 7:50 اگر 6 بجه اون مشکل نداره. اما اگر بعد از 8 بجه راجستر بکنم 8:01 اجازه میده؟ نه پوینتر گفتیم نه. اگر باز خود 8 هم میخواستین شامل شد باز کوچکتر مساوی بگیریم. فعلا تنها گفتیم خود از نشان بده بس. خود از یا فرض مثال تایم خارج شدن از کمپانی است. میگیم باید همگی گریدردن نیکوال تو چند؟ 4 بجه. بعد یا 4 بجه خارج یا بعد از 4 بجه. قبل از 4 بجه کسی بعد. اوکی. حالا یک نفر فرض مثال 3 بجه میخواد بره. اجازه میدیش؟ اجازه نمیدیش. فرض مثال 3 بجه و 30 دقیقه میخواد بره. اجازه نمیدیش. اگر خود 4 بجه شوه باز اجازه میدیش؟ وقتی ما گفتیم خود 4 بجه رو و از 4 بجه و بعد دیگه هر چقدر دیگه باشه این فرض مثال 17 بجه. 17 چند میشه؟ 5 بجه. اونو باز اجازه بالاتر از اگر میگن خودتون در مجموع این موضوع تایپ است. بخش بعدی تکسلنت است. تکسلنت با شما حرف محدود است. چند حرف نوشته کرده. فرض مثال میگم در این قسمت میگم که کامنت نظریه بده. اما نظریه شما باید حرفایشان برش تعیین میکنید. چند حرف کامنت بده. میگم کامنت باید کمتر است. لزن کمتر از 20 حرف شما کامنت بده. کمتر از چقدر؟ 20. حالا اگر نوشته کنم که در مورد کمپانی خوب است، بهتر شده، صحیح است؟ اگر من متن نوشته کنم که زیاد شود از 20 وقتی که انتر بکنم با اجازه نمیده. باید کمتر از 20 همون نظری خود بگذارم. یا اگر بالاتر میخواین یا کوچکتر میخواین کل موضوع شما میتونید نظر بگیرید. دیگه تمام این موضوعات دیتا در تمام شکل که بین دو عدد یا چقدر اون میتونید شما باشید. و در بخش کستوم شما میتونید که باز موضوع فرمول اضافه بکنید. شما یک درس تب هم در کانشال فرمت نیورون یوزر فرمولا خوانده.
این میفهم فرمول که اینجا نوشته میکنین برابری که به خود فرمت بگیرن این باز میگم فرمت نه بلکه اجازه بده شو اجازه نکشه این دو آپشن دیگه هست که ignore blanks و یکی هم apply these changes to all other cells with the same setting. این دو آپشن چیه؟ ببینیم من این قسمت قانون وضع میکنم من در دیتا والدیشن میگم نمبر هایی که بین 100 تا 500 اجازه بده. اوکی آپشن ignore blank false. یک نفر میاد نوشته میکنه 300 انتر میکنه 300 اجازه میده. از 500 بالا نوشته میکنه 600 اجازه میده. وقتی اجازه نمیده پاک میکنم بس میفته. این اصلا دیگه به شخصا چه فرق کنه. من میگم بعد از دیگه می کسی که راجستر کرد بعد 100 قیمت نوشته خالی مونده نه. پس سوال انتخاب میکنم میشه میایم در قسمت دیتا والدیشن میگم نمبرها بین 200 تا 600 باشن اما کسی خالی گذاشته نداره. بلانک قبلا ایگنور چشم‌پوشی میگه از خالی اما حال بعد از دیگه میگم کار نشه. حالا نوشته میکنم 150 میگه اجازه نیست وقت پاک میکنم اجازه میده خالی اجازه نمیده. من باید یک قیمت نوشته کنم اگر نوشته کنم 300 بعد 100 باید بکنم چی بکنم میشه برابر بسازم. این موضوع بخش چی هست؟ قسمت ignore blank و apply these changes to all other same with the same string چی میکنم؟ در اینجا ما قانون یک دادیم چی هست قانون ما؟ خالی اجازه خالی بین عدد بین 200 تا 600 اجازه قانون. در اینجا ما میخوایم از این یک سل قانون تغییر بکنیم. وقتی میایم در دیتا والدیشن میگیم بین 200 تا 600 بین 200 تا 700. حالا اگر میره اوکی کنم تنها یک سل تغییر میخوره دیگه سبا تغییر نمیکنه. اگر میخوایم که در این سل قانون تغییر بدیم بر تمام مثالایی که قانونشان 200 تا 600 بود تغییر شود پس یه آپشن فعال بکنیم مستقیم کل مثال انتخاب قانون تمام مثال از 200 تا 600 تا بعد 200 تا چند است تا 700 سال 600 نوشته کنیم. صحیح؟ اگر شما قانون تغییر میدین اون مثال قانون تغییر دادین باز یه آپشن فعال کنید بعد تمامش کنید. و کلیر قانون سایر که شما قانون داده باشین پس بگین قانون از بین بره بیاین دری سر اون برش بگین کلیر کل قانون را از بین. بعد از موضوع بخش ستنگ بخش اینپوت مسیج است. اینپوت مسیج در این سال من قانون وضع میکنم میگه اگر کسی بشه کلیک کرد چی برش پیام قانون دادیم که نمبرهایی که بین 10 تا 50 است اجازه بده. میام در قسمت اینپوت مسیج برش میگم هر کسی دیگه کلیک کرد نوشته کنه که های how are you یا نوشته میکنم های welcome. اوکی حالا ببین دمی سلاک کسی کلیک کنه میگه های welcome. ببینید این اینپوت مسیج در مجال کسی کلیک کرد برشون اون پیام چی میکنه قانون شما اونمون قانون است کل موضوع شما اما صرف و صرف این سلاک کلیک میکنه چی برش پیام داده شد شما برش تایید. موضوع بخش بعدی در قسمت دیتا والدیشن بعد از اینپوت مسیج ایرور الرت است. ایرور الرت چی میکنه؟ ایرور الرت هدفش از این است که من قانون میدم نمبرهایی که بین 100 الا 500 است. زمانی که اگر کسی بین 100 تا 500 نوشته نکرد چی میشه؟ اگر کسی بین 100 تا 500 نوشته نکرد در ایرور الرت گفته استاپ توقفش میکنه. ببینید قانون وضع کردم بین 100 تا 500 اگر کسی برابری نکرد توقفش میکنه. چی میکنم؟ توقفش. حالا نوشته میکنم که 300 این اجازه میده نوشته میکنم 600 اجازه نمیدیش اجازه میدیش اجازه نمیدیش. بعد از این میگم کسی که اجازه نمیدن باید پیامش درج بکنه که چی نوشته شد. من قانون میدم که بین 20 تا 40 اجازه بده و اگر کسی 20 تا 40 نوشته نکرد برش یک استاپ که توقفش داد یک پیام بده بگه attention توجه کنید please enter your number between چند 20 اوکی. حالا بین قانون نوشته میکنم 30 مشکل نداره. اگر نوشته کنم 50
باز برش میگه که اتنشن و پیام ما رو برش میگه. پیام میگه به فارسی نوشته کن، فارسی انگلیسی نوشته کن، انگلیسی اون پیام برکن. این حالت استاپ. اگر شما اکثر انتخاب میکنین در قسمت قانون وضع میکنین. قانون وضع کردم که بین 30 تا 100 ایرور الرت نه شکل وارنینگ انتخاب کنید. شکل وارنینگ و شکل انفارمیشن در این دو حالت که شما انتخاب کنید، وارنینگ اختیاری بده، انفارمیشن معلومات بده. در دو حالت باز بر شما اجازه میدید. بین 30 تا 100 گفتیم، 50 مشکل نداره، 20 اجازه نیست، در قانون نیست، میمید اضافه شد. قانون که اضافه کردیم سر از ما میتونیم تغییر بدیم. 120 وقتی که میاد قانون نیست، یس بگونه قبول شد. اگر استاپ باشه باز این اجازه نمیده. در حالت استاپ این اجازه نمیده، اما در وارنینگ انفارمیشن اگر قانون نتیجه کردن هیچ کنید اضافه میشه. این موضوعات بخشی هست قسمت دیتا والیدیشن. به شکل میدونید شما قانون وضع فهمیده؟ میگیم پیام بده، اگر غیر فانکشن کنید باز پیام نوشته کردن. و دیگه بخش بعدی سرکل انوالید دیتا است. ما قانون دادیم که اینجا یک قانون دادیم نه. اگر کسی از قانون سرپیچی کرده بخواید نو را القا بکنه بگین سرکل انوالید دیتا، میگه این کسایی از قانون سرپیچی کرده. کسایی که از قانون سرپیچی کرده کلش چی میکنه؟ نشاید. و اگر پس دوباره بگیم کلیر واسه این اونجا دیتا والیدیشن. تو اگر کار میکنین از کنسول دی به بعد درس